کار و مشکل هزار درد سر اتفاق خدا دیده وقت نتیره رو بیام نیستم میزنم بیام سیکنه چی رو چه دی سعید آزانو؟ سعید نه این دارش خبری اما سلامتی همون نومه سر بزنی جرمان هزار تو دردستن و مشکل و بدبختی و داخل شهر یه وقت نشدیم و بیه سر بزنیم ببینید تایید سایه صبح نیتیم نه ما با صحبت کنم نمیسی چه دیگه حالا یه خبری با مادر بزرگ نبودی؟ نه آرمان خبری اش نبود یا مرو چی گفتی برای قضیه نبگو در رفتم قضیه نگفتم خیلی اصلا خبری اش نبود هرچی از زمان مادر بزرگ گوشیش خاموشه یعنی الا تصمیمشون یعنی نجرفتین الا چه بگون تصمیم شد سنه ایگانسی فکرم دنام ده خبری اش نبودم شادم شون نخواست شده نامن دید خبری اش نبود چه رفتم حقیقت گفتم بچه گوشیش خاموشه برایتش گفتم زشته نرفتم ده گفتم شاید دوست نداشته بود چون چه حقیقت رفتم گفتم شاید تصمیم نداشته بود چی بیام با هم ازدواج کنم ولی اینا زی قضاوت ما کسی نه بهتر بیشتر روی حقیقت گفتی اما بازم سبک و من تصمیم شد سنه ایان اما اجل نخوانه خیمه حتی نیست اینی بود ها ایلا زی قضاوت ما که تامنیم چی بود ایلا تامنیم چی بود حتی خدا بخواه درسته تامنیم چی ایلا چیزی لازم دوری هم بود سلام سلام خوبی؟ و میخوای معرفش کنم چیه چیکاری؟ نه برادر مه اسمش آرمانه برادر کوچیک مه آدم نمیدونش بیا سر بزنه بیای رو تک همیشه مه ولی تو نیره بودی میشه هر وقت بیا سر میزنه ولی تو چی زود داشتی اومدی رو؟ و من بیوا خواهرم کار داشتم من باید صحبت کنم خب باش مزدان کنیم راحت صدیقه مهندس چه آسان نبودی؟ نه رفتم با مدینه صحبت شما یا مدینه بیدیم نه میرم شکار به پس میجرم تامنم چی بود از سنری خواندم رزدار مدینه نیخوام باشه دیگه برادرمون باید سرم بزنه میشه من مهندسم خبر دار چو یومه میرو باشه طوری نی راحت مزدان کنیم باشه چی بیام؟ یا اینه خواهر مهندسی صدیقه خواهر مهندسی چند وقت اومده میرو داخل ساختمون زندگی یه لحظه تعجب چرا با اون چی بیام داخل ولی سعیدم یه شرایط بدی زندگی بودی درد سر و مشکل چیه ولی
فکر نکنم شد ازیان آزارش کنه. اگر روزات مدینه میخوام مدینه شکار شد حالا این خواهر سید ولی سیزه بعد خواهر سعید نو زندهش مشکل داشت طلاق سری مشورش را بود طلاق سید؟ مشورش طلاق سری الان نسیم طلاق سری در دید سم در زینب رو تحقیق چوتی تا طلاق سری برادرشن خیلی عصبانی بود که طلاق سری بنا اون زیانش سری طلاق سری دومیری که با امرو زینب هم دعوا چی خانخوله برادران زندگی کنی در داخل می ساختمون می تیمو زینب زندگی کنی خب الان من این سیکنی الا عدیدی مادر بزرگ خبری هم چیگه تصمیم شدی رو حتما همه عدیدم باشه گاهی بشی آنو نه روی بسی هر چیزی لازم داشته یا هر چیزی خواستید حتما هم بگو دست در نکنه نشینی بیو تای نه او اینو نیتی به هم کار دارم باید برم چیزی که من نشستم کردم باشه سلامت سلام علیزی سلام علیزی ها سلام آرمان نره سلام این هیدوه ولی ما هر بزرگی برخواهشون نچید واقعا برادر برای خبر نمیشه حال حتما یک کاری کنم سید آزارو بود مدینه خم به حرفان گوش میداره باید تلاش کنم که آزارش کنم خوره نهاری چه زینب بیر صاحب همه چی بوید همه چی نجرم ماشت خوش همه اذیت کنه همه دینه نه نوت سرای داشت آزارش کنه مدینه کاش که ای کار میکردی تازه خواستیم و در زینب خلاص بودم کاملا چی بود ما کاش توی رای بوی اون داخل زندون راضی یه سری موضوعی هستن با سعید صحبت کنیم منم حالشم ستوری واقعا الان حال روزش داخل زندون دیدنی سربانه منتظرم برام میدش مانونا امروز روز ملاقاتش رو حسیانه عمرم داخلش زندون راضی یه سری موضوع باش صحبت کنم اصلا یه سری از زیر بوم من حال روزش ستوری الان حال روزش دیدنیه واقعا باز کنم من صابون
خاطر من بیرونم مهمه؟ مهمه خبره کنم همسه چه کار دخالت نکنم دخالت نکنم کاری دارم باید انجامش باید بدون های کار کنم که همچین روزی خبره خواهم ملاقات داداش دونم حال روزش طوریه یه کار دیگه هم باش دارم من کار من انجام رو بینه باید می ایش شرایط نیلن یکی برم ملاقاتیه تلان کاری به کار نراشته بود خواهم یه کار باش دارم این رو انجام شد میگم عرضه شدن کرم یه راه پیش یارم که برم داخل بینمش نه هیچ وقت می ایش شرایط نیلن ملاقاتی بره الان سیسه جایان سنه الان سیسه مثلا اینقدر اینی که مرانه ببینم تقدر دلن نخواست سید آزارو بوید دلن نخواست مدینه رزداد بره لا تصوابی خبره ملاقاتی برم حال روز ببینم نه ایچی کنی واقعا ایسا حال روزش دیدنی نیست اما بیشتر یک کار مهمی باش دارم که خوام برم و جانه این همه برای چی خوام برم طور بیکار نیستم فقط سیمی موضوع چه برم فقط من حال روزش سوری برم رو یک کار مهمی باش دارم میخوام برم انجامش بدم برا داخل خبره بود صدیقه اصلا همچین شرایط ملاقاتی ممنوعی ملاقاتی نیرن یک کاری دارم خوام برم انجامش بدم بیام اصلا برا داخل زینب برا داخل خد الان ایستگاه دست برنامه رسی اینقدر عصبانی درسته؟ قراری تا الان آزار بیره مستحق میکنم چه برادر ما آزار کنم و تا عوضی هم رد نیاره فهمیدی؟ ها؟ دخالت نکن صحبت چه صافت بیری موضوع مو چه هر جا خواهم برم به تیه چی مربوط نیست فهمی؟ یه بار دنسونه با برخورد نکن سی کن برا داخل کاری چه کاری من داخل شهر کار دارم چه کاری انجام بری کار من انجام برم سی کن خبره چه کاری انجام بری هیچ وقت ملاقاتی نیرن من همچین شرایطی ملاقاتی نیرن خبره چه کاری انجام بری مرد شدم باش صحبتی کنم کساش داری یه کار مهمی باش دارم راز زندگی شخصیمون و فعلا کنم و هم شخصی مربوط بویه حتی نتیلاق بره زندگی شخصی کوری بید حتی نتیلاق بره صدیقه ویت کن زین استف کن من زندگی نمیبینم ما بین که بستید راضی همین موضوعی که خواهم برم از رو خواهم بریم با هم چم صحبت کنیم در راضی همین زندگی سید هیچ صحبتی باطن نراره چه اینقدر خوشحالی که سید رفته داخل زندون هیچ صحبتی باطن عوضی نراره صدیقه اصلا رام برای چنار ایخوان از زیر برم حال حسله ضربت باطی چی نمیارم بکن ها از زیر برم و درست حسابی بگی خبره کورم ارزا چی خواهم برم اتو مربوط ملاقاتی نیرن چه برای تی سید اجای من الان رفتم بی نه تو آقا من چه خواهرشون باب رفتم ملاقاتی نیرن فکر کنم همسر شدن خواهر با همسر خیلی فرق داره همسر با کور همسرشی فعلا خواب داخل بره راضی هر موضوع بوم هر جور بیره ایران باش صحبت کنم ایگام این شرایط هم ملاقاتی نیرن ایگاری نیفهمی آقا نیره ولو که خواب باش آخر شی فهمم چه رفتی پولو تر تو شدر آرام هر وقت ترسی دادا برادرت آزار کنیم موقع این تایی سراغ کار آزار شیکنم ای فهمم تو هی دوزده چی چه کاره دی انجام میدی رفتم ته برادرم لازم نبید که بره مسئله بود باطن فهم دار حتما زینب یک کار دیگه کنه باید بفهمم خواست برای کرسید زریانی خواست برای اصلا به داخلتی بیره خیلی رفتم اما یه زریانی بی
خواست برو داخل دادگاه بایسته صحبت کنه خب نظر من رشت نره چه برو داخل اما حتما یه زریانی هسته باید بفهمم چه زینب رو داخل زندون سیته اما فکر نکنه من ملاقاتی بویه اما یه موضوع یه موضوع هسته من باید یه کاری کنم عزیز سید آزار کنم باید هر زودتر سید آزار کنم الان سید دیده نیست زینب دست به هر کاری زنه هر نشخه بوی چشه اما اول باید توش دران آمنم زینبی خواست برد کورو ست زریانی بی زینب خدا لعنتت کنه کار دی با ما چه دی روزم تعطیل مدرسه بکنم فردام به دلیل همین مشکلات چشم تعطیل بود ما چند روز امتحان موفق هستیم دردم میری مدینه ساده نبودی خبری و چی نبودی شاید اصلا سر پرونده مدینه بررسی نکنی اینچه تا الان چند مدت رو بیده نه زنگ زی نه تماس شده نه خبری و شبی بکنو اصلا این وکیل سر پروندهش بررسی میکنه تا برن داخل و مدینه کنگه تماسی داشت بگیره بلوشتیم بابره تبرین ریان تباس بازی کنیم ریان بازی که باش؟ خبوش Rana Buda. Rana. Giyeydi. Maşin. Evet, maşin var. Tabu maşin maşin. Boş bakalım. Amu zanzir. Amu zanzir. Amu zanzir باف بله زنجیر منو باختی بله پشت کو انداختی بله بابا اومده چیتی آورده نخوده کشمش با صدایی با صدای خودش قوقور و قوقور باز میشه بسته میشه باز مدینه مدینه اطلاع سوال بازی کنه خواستم به زریان نباید بگم زریانی در خبری برای چی نبودی فکر کنم اصلا سر پروندت بررسی نکنی انچه تا الان تماس رو بی یا باب رفتی دادگاهش با تا الان مریت ساته رو بری اصلا نه تماس رو نه خبریش رو بی یه جورایشه چشتم فکر کنم اصلا سر پرونده بررسی نکنی من میخوام چند وقت پیشم باش تماس گرفتم باش گفتم که دارم بررسی کنم تا چند مدت خواهم خبر کنم الان باید زریان چی بری؟ نه مدینه ده خیلی طول چشید چند مدت پیش که باش تماس گرفتی
ده چند روز ده خبرت که الان ده چند وقتا بینه تماس جرانه خبری شبی اصلا فکر کنم بر پرونده تو بررسی نکنی انچه تا الان هم مریت صادر و بی هم باب رفتی دادگاه و چی؟ فاطمة تموم بشرم تا تی امارکم تا قضای تی درست کردی بعدا بیام تماس بجرم بالا چی؟ نه سوبی تموم بشرم کجا بشتر اصلا سر پروندهش بررسی نکنید بررسی که تا الان با اون تماس رو بیا خبری رو مداری مهندسم باید داخل زندون ماست تا آرمان همه کار دی انجامی دا میریم زامی و بفکشتیم همیتون میشینیم هیچی هم باش نگون هری سال زنده ایمونه خراب چه الان نوبت صدیقه و بری چه هی بیایرم زامی ما مدینه بیا با چی تماس بگیره ساختمون هم تعلقی گروه ما هم صدیقه هم زهرا هم زینب هر سه نفر با داخل ساختمون برن سر توسط من هم چیز داریم برن باش بردشون مقاله باش بردش فاطمه تامیر زنجی بزنم خانوه چی؟ باش تماس بودیم من گیتی یه چند رو خبری اشنا و بی اصلا تماس زنجش بزنم الو سلام خانم چی خوبی؟ سلام مدینه خانم خوبی؟ سلامتی؟ ممنون سلامت خانم چی؟ خیلی ممنون خانم چی دیگم این سبوده تمام منتظر بیرون خواستم راضی به مریه صحبت کنم چه آبیده جریانش؟ تماس نگرفتیم مسیج برسیم مدینه خانم
برسم باهاتون. ببخشید یکم طول کشید، متاسفم. داشتم پرونده‌تون رو بررسی می‌کردم ولی یکم طول کشید، باید یه چند منتظر بمونیم. خب تا الان خانم چی قرار بود چه من خبر کنی هر چیز زیتر سری پرنده بررسی کنی. من خانم واقعا من چقدر خواهی کردم، هنوز دارم پرونده رو بررسی میکنم ولی هنوز مالیاتش صادر نشده چه باهاتون تماس بگیرم. الان پرونده‌تون رو بررسی میکنم، به همین زودی خبرتون میکنم. حالا می چند مدت منتظر بیرایت خبری و تو رو بی الان تماس گرفتم میخوام بررسی کنم. خب من این مدت داشتم بررسی میکردم ولی یکم طول کشید، حالا سعی میکنم زودتر انجامش بدم. خب من الان یا 2 روز مهندس به اسم داخل زندانه، الان داخل زندانه. الان تری هر چیزی تری کاری انجام ری چه کار خوبی انجام دادی، الان خیلی خوب شد که مهندس انداختی داخل زندان. منم تلاش میکنم زودتر پرونده رو بررسی کنم. معذرت میخوام که این مدت نتونستم زودتر انجامش بدم. هم دست دهنت کنه، خیلی ممنون. هر چیزی ترگم چی پرنده بگو من فکر گفتش بررسی نچه چه تماس نه نگیرم. دارم بررسی میکنم، هر موقع تموم شد مالیاتون صادر شد خودم باهاتون تماس میگیرم. یکم دیگه خانم بچید الان هر چیزی تر سرش بررسی کنی بهتره. این موقع هم مهندس داخل زندانه. خب باشه مدینه خانم، الان من زودتر انجامش میدم، پرونده رو بررسی میکنم. بچه خواهش کنم هر چیزی تری پرنده بررسی کنی میری اجرا بابو بهتره. خب باشه مدینه خانم، من الان خیلی سریعتر کارهای پرونده رو انجام میدم، بررسیش میکنم، بعد خبرتون میدم. اگه لازم بود بیان داخل دادگاه، اگه لازم هم نبود بهتون میگم که کار انجام بدید. خب خیلی ممنون. دست درتون خواهم بچید. خدا نگهدار. خدا. حالا خدا. اصلا این میگه خیلی خوششی چند بدن. مدینم الان به خاطر گفتم باش تماس بگیری شاید سرش بررسی نکنیم ولی خانم بچید خیلی سرش بررسی کردم. ولی نه شایدم دیروزی داشته بخون من باید منتظر بمونیم. اگه چند روزم زنگ نزنی حتما برکش حضوری ببینش من بسید. فاطمه خوش نگفت تو تا بوده باید بیه داخل دادگاه. حالا من دست رو فاطمه سر ادی خبری از دوباره نبود ایران داخل دادگاه منم. الان نه اصلا مشکلی چنه. الان فکر کنم اصلا سرش بررسی میکنه گرون نه تماس جرو نه خبری هاشو بی. الان تو باش تماس جرفتی که با باش بررسی کنم. فاطمه ایتونی هم بهتره چه مهندس داخل زندان بود مبرا و داخل دادگاه باش رو بود. نه ازایتی درست کنیم. نه مارش چیزی فاطمه؟ پیاز پای چیزی؟ آرزو واسهاش بگو و بیانم بیا چه نگاه نه ساعت شد بیاش الان آمده؟ نه بیا کتابتون رو بخونید. میدونه اگر هر چیزی کنم بگید صاحب نه این ساختمون هم باید تعلق بگیره و خب هر چیزی تر صدیقه و زرانه و زینب داخل ساختمون که از طرف فقط ما به خاطر هم میکنم میگه صادر رو بود بهتره
ايه ده كده شو تعصب تليفون بس برا داخل ايه تو مرغله بیا مکله ننسى با ملیش ثابت کنم من دوستان داخل زندگی ثابت کنم موقعیت داخل اینه کلار دیره حسین من تخم مرغ حساب نمیخری باید حسابش کناسی بیا بیا
Yavrum. خوش uçurdu. Reyhan orada. Reyhan gör. Reyhan. Reyhan. Reyhan diyor. Gider tartışmak dostlansız. یا تاپاخوما درست کنست سنگ گوست نمیدون تایتی حاضری درست کنی بخری؟ موقع داریم. من درست کنم Olmazsınız. Benim kafası iyi. ریان بیاین اون بخوریم بیاین Sen görüşün. De. Ben tanıyorum. مثلا ریان رو بیا بیاین بیاین ریان بیا بیاین رو بشینیم تا ما سوال بکنیم شو دست نمید آرزو بیا بیا نشون دایم Arzu böv. Spaş falan mı? آرزو که خواهم را علف Tamam. علف کنم بیایی بشه خود نکنم Şimdi kalkalım. علف کنم Bir. Ben hazırım. Hatta kaşıklayayım ya. خب شیء خیلی طاقتها سرد ناسیدو به متريان خير طب خير بسم الله كريم خير بسم الله هذا Sen sarma خردی. اصلا آرمان بگم گتسی نیاز داری. ولی ریم نبی چهش بگم. مثلا مریض باش تیگانش. هیچم پیر نهاریا. دخترات چشم چهش بگم. چند اوگه کم پرگوش.
آخه رفته. Ben obrigam para agora. خبر یه مادر بزرگ جانو بود. مثلا من مریض چه برای استری هستم. اون پس اتفاقی دست چه دل. سعی فکر چه نه چی. من صوبی هستم. کلی خودش رو زرده بود. ریحان
المقولة. مش اسمه طعم أبو المقولة. مستعد أوزع عني خم ميان تعرضنا تنقشوا مستعد تابزر اللي تماس على الجروب خاطر شعرت تظاهرات و بخرابی و بی نیالش خوبه تستوری کار داویانه تماس على جرودنا بيان يعني باید زیتر مو صدیقه و زینب زهرا داخل و سخت ممکن مثلا قد منتظرم که مریم بیایی ساختمون نبزل و ناخواستی مریم داخل ساختمون پیش بستر و نظام نمون مریم بیا تمرین بیا دست برون الی بیا تمرین بیا تزني يجيك اللي بكو لو بقالون ريان تدرسي خوني ها ريان يو ريان درس